قدم قدم از فرق سر تا شست پای ما را گس کنی، اندازه کنی، حرکت ما را، عمل کرد ما را، خاصیت ما را، خوی ما را، و بعد از او سر ما از نگاه دین انتقاد بگیری. انشاءالله به سر و چشم میپذیریم، تسلیم حق هستیم. اما افسوس است که 10 سال قدمه یک جای زندگی داری، همسایه هستی، تمام حرکات مرا مشاهده میکنی و باز هم میگی که یا خو انگلیس هستن یا خو یهود هستن. آیا از حدیث معزز رسول الله خبر داری که گناه های کبیره را که مهلک از هلاکت هنده است، یکیشان تهمت زدن به کی است؟ بگوید دامن پاک مسلمان است. یکی دمی ناحیه در مباهله قطع دازر میشم، در میدان میبرایم اولادایتان، زنایتان، اقارب و خویشای